سلام سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم با هم راجع به ایرلاین های مختلف حرف بزنیم. اگه دوست دارید که مسافرت برید و بودجهتون محدوده و مسافت زیاده، ایرلاین رو به قطار و اتوبوس و قوقاش ترجیح میدید. ارزون ترین ایرلاین رایان ایره. فقط مواظب باشید که یه سری نکات رو توجه کنید که هزینه‌تون بیشتر از بلیتتون نشه. مثلا رایان ایر یکی از قانوناش شما باید 24 ساعت قبل خودتون چکین کرده باشید. اگه توی فرودگاه چکین بکنید احتمال داره 2-3 برابر پول بلیت رو ازتون بگیرم فقط برای چکینش. با هم رایانه رو چک کنیم. اینجا شهرهایی رو که میتونه هواپیمایی بره رو بهتون نشون میده، ولی اگه مثلا من اینجا پاریس رو بزنم بعضی از شهرها نشون داده نمیشه. به این دلیله که این قسمت برای حالتیه که اون بلیط ها یکم ارزون تره و اگه مثلا من بخوام برم لوکزامبورگ هیچ آپشنی نیست، یا مثلا ترکیه هیچ آپشنی نداره، نروژ همینطور. ولی مثلا از یه شهر از پاریس میخوایم بریم اسپانیا، بارسلون و مثلا شنبه باشه و یک طرفه. اینجا هم تعداد نفراست که هر چند نفری که بود رو میزنید بلیتش اینقدر. خب میخواستیم نشون بدیم که قیمت بلیتاش ارزونه، ولی خب شاید تاریخ مشکل داره. دقیقاً ثانیه آخری نباید بلیت بگیرید. همونطور که بر قطار و اتوبوس چک کردیم بر هواپیما هم همینطوره. اگه شما تصمیم بگیرید الان فردا پرواز داشته باشید بلیط‌ها خیلی گرون‌تره تا الان تصمیم بگیرید بعد 3 هفته 4 هفته دیگه بلیط بگیرید. فقط این رو توجه داشته باشید که توی رایان ایر بابت هر چیزی شارژ میشید. یعنی اگه آب بخواید باید پولش رو جدا بدید، غذا بخواید پولش رو جدا باید بدید. تقریبا هیچ گونه پذیرایی، یعنی واقعا هیچ گونه پذیرایی توی ایران رایان ایر صورت نمیگیره. اگه چکین هم نکرده باشید که بلیتش 26 بیشتر از 50 یورو شارژتون میکنه بابت چکین. پس حتما به این مورد توجه داشته باشید. کلا سعی کنید اگه بلیتی برای هر کشوری دارید بلیت هواپیما تا قبل 24 ساعت سایتشون باز میشه. از سایتی که بهتون ایمیل دادن یا از همینجا وقتی ساین اپ کردی لاگین شدید چکینتون رو انجام بدید که خیالتون راحت باشه، به خاطر چنین چیزی مجبور نیستید پول بدید. اگه دانشجویید میخواید به ترکیه یا ایران برید بلیط های ترکیش برای دانشجوها وقتی که مدرک معتبری از اینکه دانشجو هستید و آپلود میکنید بهتون تخفیف میده. قیمتش خیلی متفاوت با قیمت حالتیه که دانشجو نیستید. ببخشید فارسی کنم مثلا از پاریس میخوایم بریم استانبول. ازتون میپرسه که دانشجویید و شما اگه دانشجویید و بعدش ثبت نام کردید و اوکیه براشون و تایید شده که شما دانشجویید. الان من ثبت نام نکردم. ببینید قیمتی که نشون میده مثلا 175 132 یورو رو داره. حالا اگه بزنم که نه من دانشجو نیستم و یه فرد عادیه،
همون بلیط بر همون روز 180 134. یکم قیمت ها متفاوت و بر دانشجو ارزون تر، ولی خب گفتم شما باید اثبات کنید که دانشجویید، یعنی سرتیفیکا اسکولاریته رو باید بفرستید، کارت دانشجویتون رو که اثبات بشه. بعد نمیدونم حدوداً چند ساعت، شاید 24 ساعت، شاید یکم بیشتر، بهتون تاییدیه بدن که اوکی ما قبول داریم که شما دانشجویید و راحت میتونید بلیتتون رو اینجوری تهیه کنید. بعضی دیگه از هواپیماها هم این آپشن رو بر دانشجو دارن. اینو هم توجه داشته باشید که وقتی این رو میگید که من دانشجوام، احتمال اینکه بتونید بار بیشتری رو با خودتون به همراه داشته باشید هست. در حالی که مثلا جت کاست برای مقایسه قیمت هاست، مثلا میخواید بدونید که ایرلاین های مختلف چه قیمتی داره و کدومش به صرفه تره براتون. اگه فقط سمپل رو بزنیم، این رو توجه داشته باشید که میخواید از کدوم فرودگاه پاریس برید. شارل دو گل که تقریبا شمال شرقی میشه، اگه وسطای پاریسید حدوداً یک ساعت دوره. اورلی دقیقاً مخالف جنوبش میشه، جنوب پاریسه و باز هم اگه وسط باشید 1 ساعت فاصله هست با داخل پاریس. این دوتا فرودگاه اق و اق دارن، یعنی خب راحتید، قطار سریع و سیره، بلیتش که در حال حاضر 13 یوروه از داخل شهر به فرودگاه. ولی بدترین آپشن و احتمال داره خیلی ارزون بتونید بلیت پیدا بکنید این فرودگاه هست که اق و اق نداره و شما و خیلی دورتر از شارل دو گل. شما باید با اتوبوس برید. درسته بلیطایی که هست خیلی ارزون تره برای این فرودگاه، ولی خب این احتمال هست که اگه دید برسید و تاریک باشه یا هر چیزی، اتوبوس شاید نباشه و شما توی دردسر بیفتید. شاید هم اتوبوس باشه ولی خب مسافت طولانی تره، اق و اق نیست، راحت نیست، قطار نیست، شما باید با اتوبوس بیاید برید. باز هم آپشنیه که خودتون باید تصمیم بگیرید که اگه بودجهتون کمه، حاضرید بیشتر توی مسیر بمونید، براتون مهم نیست، یا هر چیزی، میتونید این فرودگاه رو هم انتخاب بکنید. شارل دو گل رو میزنیم. مثلا این سایت خوبیش اینه که بهتون این آپشن رو میده که قیمت ها رو مقایسه کنید. اینطوری میتونید خب این خودش پیشنهاد میده، این آپشن قیمت با توجه به قیمت براتون فیلتر میکنه و این با توجه به زمان پروازتون فیلتر رو انجام میده. اینجا تفاوت فرودگاه هاست که باید توجه داشته باشید. این پرواز از اورلی صورت میگیره در حالی که بعدی از شارل دو گله. پس اگه بهتون شارل دو گل نزدیک تره یا براتون اوکی تره، میتونید این رو انتخاب بکنید. اگه نه براتون اورلی نزدیک تره، میتونید اورلی رو انتخاب بکنید. دیرکت که قطعا هیچ وقفه‌ای بین پروازتون نیست و مستقیمه. اینجا یه دونه وقفه هست و اینجا دوتا. اگه مسافت طولانیه به این توجه داشته باشید. قیمتی که بهتون نشون میده قطعا قیمت نهایی نیست. شما میتونید برای اینکه مثلا یه مقایسه ای داشته باشید، میتونید اینجا مثلا سایتی رو که ایرلاین هست چک کنید و این سایت رو توی گوگل بزنید، اونجا بلیط‌ها رو میاره براتون، میتونید قیمت‌ها رو چک کنید. قیمتی که اینجا بهتون نشون میده قیمتی پروازیه که شما چمدون رو با خودتون نمیبرید و هیچ سرویسی هم
نمیخواید. قیمت ها رو با هم ببینیم. الان میگه 62، ولی وقتی میاره تو این قسمت باید اسم کوچیکتون، نام خانوادگیتون، خانم هستید یا آقا، اولی آقای، دومی خانم، روز تولد، ماه و سال تولدتون رو اضافه کنید. همونجوری که گفتم قیمت پایش 61. اگه تاریخ و ساعت رو بخواید عوض کنید 61 یورو این آپشن رو نداره. حتما باید اگه مطمئن نیستید، به نظرتون چیزی پیش میاد تا 24 ساعت قبل اگه بخواید چیزی رو تغییر بدید، فلیکس رو انتخاب میکنید که فلیکسیبل باشه. اگه براتون مهمه که پرواز رو اگه کنسل کنید پولتون رو برگردونن یا هرچی، سوپر فلیکس رو میزنید که این آپشن باز پرداخت پولتون رو هم اضافه کرده باشید. اینجا اگه بعد از اینکه رزرو کردید یه سوالی داشته باشید، به سرویس نیاز داشته باشید، هر چیزی 35 یورو ازتون میگیره تا بهتون سرویس ارائه بده. تو حالت بیسیکش، تو حالت فلیکسش که رایگانه، سوپر فلیکسش هم که رایگانه. اگه بخواید اسمتون رو اشتباه زده باشه یا خودتون اشتباه زده باشید، فکر کنم خودشون اشتباه زده باشن که مشکلی پیش نیاد، ولی خب من امتحان نکردم. ولی اگه بخواید یه چیزی رو تغییر بدید، حالا شماره پاستون رو اشتباه وارد کرده باشید، اسم نام و نام خانوادگیتون رو اشتباه وارد کرده باشید یا هر چیزی، بر این هم پولی ازتون میگیره. ننوشته چقدر، بعداً معلوم میشه. و این رو هم که گفتم تاریخ و ساعت رو اگه بخواید عوض کنید. اینجا اگه بخواید تعداد مسافرها رو اضافه کنید، مثلا با کسی میرید، این رو بزنید تعداد رو اضافه کنید. اینجاست. مواظب باشید که برای این پرواز شما یه دونه ساک کوچولو 40-20-30 میتونید ببرید، چمدون نمیتونید ببرید. اگه چمدون 10 کیلویی کابین رو بخواید 44 یورو به قیمت پرواز اضافه میشه. ببینید. و همینطور اگه چمدون بزرگ بخواید ببرید که 15 کیلو باشه 53 یورو اضافه میشه، 20 کیلو باشه 55 یورو، 25 57، 30 81 و همینطور اضافه میشه. پس اون بلیت اون قیمت فقط برای قیمت خامه. توی اروپا کلا اگه بخواید بلیت بگیرید، برای بجز ترکیش ایر که میتونید فکر کنم 20 کیلو با خودتون بار داشته باشید، بر بقیه پروازا بخواید بلیت بگیرید بعد هزینه چمدون رو جدا پرداخت کنید. اینجا هم اگه صندلیتون این چند تا صندلی که اینجوری فلش زده باشه، شما 24 یورو باید بابتش پرداخت کنید. اگه آویا رو انتخاب بکنید 20 یورو ازتون میخواد بابتش. این تاج ها رو انتخاب بکنید 21 یورو باید بدید. و حالت های دیگه 18 و 10 باید پرداخت بکنید بابتش. میتونید اصلا پرداخت هیچ صندلی رو انتخاب نکنید، ثانیه آخری هر جایی شد و اگه صندلی براتون مهم نیست این آپشن رو انتخاب بکنید. فقط 24 ساعت قبلش چکین بکنید که بتونید از صندلی‌های باقی مونده جایی رو که باقی مونده انتخاب بکنید. در اون حالت مجبور نیستید پول صندلی رو
پرداخت کنید و کانفرم رو اگه بزنید اوکیه و میرید قسمت بعدی که یه سری دیگه از سوالا رو بهتون نشون میده. این میگه که از این سایت اگه بگیرید 1 یورو و 33 بهتون تخفیف میده. ولی خب ببینید آیا ارزش داره یا نه. اگه من باشم بعد اینکه این قیمت ها رو چک کردم، قیمت واقعی نه قیمتی که نشون میده، قیمت بعد محاسبه یه چمدون اگه چمدون دارید یا یه چمدون کوچولو که با خودتون میبرید اگه اونا رو دارید، بعد محاسبه اونا قیمت رو با قیمت سایتی که بلیط ما رو ایرلاینه مقایسه کنید. اگه به نظرتون منصفانه اومد بعد میتونید تصمیم بگیرید که اینجا بگیرید یا اونجا بگیرید. در هر صورت بلیط رو میگیرید ولی میتونید یه مقایسه داشته باشید که بعداً اقتصادی باشه تصمیمتون. روز خوبی داشته باشید.